خب مسئله زن یکی از مسائل مهم دنیاست. ما در موضع دفاع نیستیم در قضیه زن. بنده بارها گفتم ما در موضع تهاجمیم در مقابل دنیای غرب، نه در موضع دفاع. اونا هم که باید جواب بدن، اونا هم که شرف زن رو، عزت زن رو زمین زدن، سرکوب کردن برای احوا خودشون. ما در این مورد مشکلی نداریم. اما خب در مقابل سفاره دشمن باید اظهار وجود کرد، باید حقیقت رو نشان داد. در مقابل سفاره دشمن باید اظهار وجود کرد، باید حقیقت رو نشان داد. من اشاره کنم به نام بانوی مبارز و فعال مرحوم خانم دباغ، حضیه دباغ. این بانو یکی از کسانی است که میتوانه نمایشگر حقیقت گرایش زن در جامعه اسلامی باشه، نه فقط در جمهوری اسلامی ما، در نگاه اسلام، در منطق اسلام، در فرهنگ اسلام. این خانم حالا مبارزات قبل از انقلاب و کتک و شکنجه و زندان و تأثیراتی که در زندان روی همسلولی های خودش و همزندانی های خودش میذاره، اینا یک طرف، بعد رفتن به مناطق مبارزاتی منطقه و مثل یک چریک فعالیت کردن و بعد رفتن به پاریس در خدمت امام و بعد آمدن در عرصه واقعی و ملموس انقلاب و در یک طیف عظیمی از فعالیت حضور فعال داشتن، از فرماندهی سپاه همدان که بنده اوائل انقلاب آمدم همدان، خانم دباغ فرمانده سپاه همدان بود. مناطقی رو که بنده رفتم ایشون میامد راهنمایی میکرد، بازدید میکردیم. یعنی یک زن میتوانه فرمانده سپاه یک منطقه مرد خیز باشه. همدان مرد که کم نداشت، اما این زن ارزشش اینجوریست. از اینجا شروع کنید تا بردن پیام برای گورباچف از طرف امام بزرگوار. یعنی خانم دباغ عضو هیئت سه نفره است که پیام امام رو از تهران میبرن برای گورباچف به موسکو. این طیف عظیم فعالیت رو میبینید. در این سالهای آخر هم برای فلسطین و برای لبنان و برای مبارزات و اینها مشغول فعالیت بود. پیرو از کار افتاده شده بود اما کار میکرد. این زن اسلام است.